اینا دستای جدا شده ابوالفضل، دست جدا شده ابوالفضل کو؟ این دستایی که به سینه میخوره این دستا نی؟ اینا رو از ابوالفضل تو خلقت انداختن که برداری بزنی رو سینه. ببوسی دستا رو، ببوس، نه دست سینه زنای امام حسین ببوس. این همون دست جدا شده است تو خلقت اومده. این تقسیم هم نشده ها، تو خیال نکنی این دست تقسیم شده هر یکی یه دسته به دست همه هست. و الا نمیتونست بگه یا حسین، نمیتونست به سینه، اگر دست ابوالفضل نباشه کسی نمیتونه به سینه بزنه.